معذرت اوتیان دکان همه هجیجی حالی را چقدر مغازه زیبا و خوشبو بوی انواع بوی قدیم و بوی صمیمیت و بوی زندگی میده. ها اونا اینی پوشینه آنی لیسره اولی نکن میریم پیش همه هجیجی خب ببینم که مغازش بازه یا نه. از اون آدمای قدیمی بازار اینجا بود، مغازش هم اونجا بود، منتقل شده به زیر خونش تو همین نزدیکی ها. ببینیم اونم کاراکتر جالبیه. بریم ببینیم. بسیار عالی. بازار قدیمی بیشتر خریدها مردم اینجا انجام میدن، یعنی خیلی شلوغ‌تر نسبت به جای دیگه. آره چون خب متنوع سنتی تر هم هست. سنتی تر، متنوع جنساش، معمولا معروفه به اینکه قیمتش مناسب تره و خب مخصوصا تابستونا چون سایر جاها گرمه و خلاصه اونجا یه خنک‌های خوبی داره. بله. خلاصه گذر محبوبیه. و اینم سرباز امتداد همین بازاره دیگه. آره یه جورایی بازار مرکزی شهر بوده دیگه. السلام علیکم. باون دکان همه هجیجی بود یا نتو بوم دوره کاکگان ممنون تو. معذرت اوتیان دکان همه هجیجی حالی را بویا چی؟ ببرو باشه چون بوله ناگذر نماوه او درابس بیکس؟ نه کم عامه؟ آها راسته که مال خویانه ای باشکم خوی به لالو گن سلام علیکم. به خواستیش به کرد موقع اومدی. سلامتی. حالا بولای تو چون قرمان چون با گذر اوتیان تشریفی لیره نما هتو بویره وتمن سر کلی بیم زنی لشو ساخش کرد خواه بیوی و که خواه این شال هایی که هم شالانه شال هجیجی پیش نره اینا هم ارغوان بافیه که بله چقدر زیبا. سبد های مخصوص اینجاست. خیلی جالبه تو تمام مناطق ایران این سبد بافیه است منتها هر کجا با متریال بومی خود اونجا. چوبش چیه؟ چوب ارغوان. آره ارغوان در واقع تو ادبیاتمون خیلی زیاد استفاده شده. آره. درخت ارغوان اینا به شکل بوتن خودروان و توی مناطقی خیلی زیاد رشد میکنن و اینا توی فصلی میرن به اصطلاح ازش شاخه‌های باریکشو مثل هرس کردن هم میمونه میبرن و میان باش اینا رو میبافن. چه وسایل جالب بالی. آره به اینا نانشان هم میگن. نانشان نون که میپختن نون رو روی میذاشتن و از تنور حمل میکردن خونه و احیانا یه پارچه هم روش مینداختن دیگه یه جورایی سبد نون بوده. هجیج یکی از روستاهای معروف اورامان. حالا هجیج حتما رفتی اون سمت یه سرم هجیج بزن. دریاچه خیلی زیبایی. اون ور سلن و
برای این است. ما این دوتا منطقه اورامانات در واقع دو تا استان هم مرز میشن دیگه. استان کرمانشاه میشه 3 تا کردستان، کرمانشاه و عراق. آره سلیمانیه عراق گمونم میفته تو استان سلیمانیه عراق، یعنی یه جغرافیاییه که بین این 3 تا استان تقسیم شده. بسیار عالی. اورامان تخت هم که میگن، یعنی خود روستای اورامان معروف به اورامان تخت، به این معنا که تخت حکومتی منطقه اورامان اونجا بوده. اگه بری تو رو قله مشرف به روستا هنوز آثار قلعه و چیزش هست، در حد سنگ چین ها و ایناش هنوز باقیه. چقدر جالب. سلام، خسته نباشین. چقدر مغازه زیبا و خوشبو، بوی انواع، بوی قدیم و بوی صمیمیت و بوی زندگی میده. میخک و این میخک ما تو روستای چیزم دیدیم، جالبه. آره میخک بافی ازش گردنبند درست میکنن. جاجیمای سنتیه که اینم همینجوری لاین بافته میشه، لاین ها به هم وصل میشه. نخریسی و رنگرزی و بافت و همه چیش سنتی انجام میشده و خیلی رنگ ها و چیزها، فرم های سنتی جذاب داره. من نام محمد هجیجی، هجیجی میگیم فیلم. کاکا هجیجی از قدیمی ترین کسبه های اون بازار اورامی هاست. چند سال بازار اورامی کردی؟ تقریبا همه 46 ساله. معنی اینه 46 ساله اونجا ایشون مغازه داشتن و اصلا یکی از کاراکترهای قدیمی و خلاصه آیکونیک اون بازار هستن ایشون. خدا بهتون عمر با عزت بده، سلامت باشین. از وقتی هم که یادمه ماشاءالله همینجوری قیافش مونده و سرحال و ام پاشمه دوری میشن نتوانم چون بود دکانه تر مالک من وادی راتم بویره والله خاصه دیگه منتقل کردن به زیر خود، اینجا خونه خودشونه، تقریبا نزدیک بازار هم هست. شما مشتریای خاص خودتون رو دارید؟ بله تا مشتری من نام شورتیه، یعنی تا هر شونه که بپرسی همه هجیجی کجا هستن نشان میدن. از کردستان عراق هم زیاد مشتری میاد براش، یعنی عراق رو کرمانشاه میاد، تهران میاد. الان این موجه دونه ای چنده؟ والله موجه 1 میلیون تومنه، 1,200,000. 1 میلیون تومن. من از زمانی که ایشون موج 10,000 تومن میفروخته مشتریش بودم، موج میخریدم، الان که شده 1 میلیون تومن. خیلی زیبان، نگاش کن. موج قدیمی، یعنی او کسی اونا درست کرده است از خوان شده خاک. آره اینا خیلی قدیمی هستن. ببین اول جولا درست کن، او جاجمانه جن درست کن، او جاجمانه او جاجمانه لخوارو او جن درست کن. اینا چون رنگش هم فکر کنم چی ثابت هست. نه من رنگ قدیمیه، نه رنگ گیاهیه. طبیعی و گیاهیه دیگه. رنگ گیاهیه. 0 تا 100 این رنگ پیدا نمیشه. هر این چیز پیدا نمیشه. این جاجمش پیدا نمیشه ایسا. اینه نخشی بیرنسی تو، رنگی کی تو. این 40-50 سال عمرش هست. اره والا رنگ 70 سال جمعش میشه. 70 سال بعد ببین چقدر چقدر رو زنده مونده رنگش. اینا جولا میکنن. اینا او جاجمانه اینا زن هم درست میکنه، زن درست میکنه با دست اینا جوری درست. خانم‌ها درست میکنن. اره والا زنان درست میکنه. ما هنوز این هنر هست توی منطقه؟ نه والله کم، نه والله، چون نخش پیدا نمیشه. نخش خیال اذیت زیاده. دیگه اون رنگرزی اتفاق نمیفته. این چرخ هست دیگه، باید یه ریسنده باشه. نه اینا اشه باشم به پشم خالصه به والله جن درستی کن. چینی ها مثلا میان ایسا کارخانه یه، اینا کارخانه. چینیش دیگه دیدی از این پترنا
یعنی این کارخانه ملت میخرن آره والله. خیلی بعد به صرفه نیست، یعنی الان درست کردن این نه هر پنج میشش پیدا نمیشه انسان 5 تومن هم تمام نمیشه. نه هیچ انسان چون درستی زحمت و زمانی که میبره برای این هنری کار که به کار میبره آره به صرفه نیست واقعا اینا. بعد هر کدوم از این هیچ موجی شبیه موج دیگه نیست. بعد هم اینا ذهنی بافته دیگه، ذهنی بافت. سرشون ذهنی آره بعد مال مناطق مختلف کردستان هم خیلی جالبه، فرق میکنه. مثلا منطقه ایلام طرح و حتی رنگبندیاش فرق میکنه. مال اورامانات رنگای خیلی زنده تر و روشنتری داره، خیلی رنگ ها زنده تر. مال مناطق ایلام رنگ ها کدرتر و پالت رنگی محدودتره، حتی مثلا چیزی شبیه اینه پالت رنگیش، ولی میره به سمت مثلا اورامانات رنگ ها زنده تر و شارپ تر. جنو چخرانی کندیرو زکی سه چخرانه دهنی 20 میلیونه 18 میلیونه 15 همون میلیونه چخورانه که بهت گفتم لاین مرزه از موی بز میگه مثلا 20 تومن در میاد الان. مرزی چی از دبانه نبیه تل حشونه کمش یعنی نکن. هنوز هم با این قیمت هم باز ارزشمنده. آره والله دهاتی بانه آره میشه و پولدارا راستش الان دیگه چخورانه که پولدارا چون میتونن از تهیه کنن. از لباس زیاده. فاخر شیک چیز محسوب اواش جنیش گرون محسوب بیرسه ساعتش آره. باریک کن تا باریکی با اینا اره تل او باریک تنی نبی اشه بوا برسه اره اشه جن او بوا برسه نه خب میریسن و اینجوری. 1 کیلوش میدنه 3 میلیون 1 کیلو 3 میلیون 4 میلیون 1 هر کیلو مرزه والا 1 کیلو مرز به اون موی بزی که هر دوری بانه چه نژاد اون بزه بهش میگن مرز. مرز به موی بز موش هم میگن مرز. خلاصه مرزه. خب چه انگشترهای زیبایی، چه تسبیح‌های خوش رنگی، همه چیزش خواستنیه. آره بعد جالب اون مال گهوار قدیمی ها بوده، درسته؟ اون چیز روی که اونجا اینه گواره قدیمی ها اینه او بشکن اینم خود گهواره. او گواره قدیمی این خود گهواره. اره والا گواره قدیمی هنوز کسی گهواره آیا استفاده میکنه؟ آره کمتر نه والا فرای درست استفاده نمیکن چون ایسه گریاگه چون عوض بود حال شما دارید ده ها طبیعتا آره. مشتریش هم آره باشه. تا حدی آره هستن. دانه تو پیدا روستاها میشه کم مثلا یه گهواره ای هست تو یه خانواده چرخیده. چرخیده. آره کم پیدا بید سنگه بی کمی معتقدن مثلا با این تکنولوژی هم که اومده معتقدن نه بچه با تو گهواره آره چیز کنن نه. بو منال قدیمی با گوره بوی اون ریکم پیگ بگن آره آره خود گهواره سازی هم داستان بوده، جالبه. منال جن درستش میکنن اینم کلاهای پرلوه کردیه بهش میگن تقله که میاد رو و بعد اون شال ولی کردی دورش جمعانه پیچیده میشه دیگه. میبینی رنگ بندی و طرحهای مختلف داره و امنی سری منه او جولان درسته همه جولان درسته اونم همین دستبافت محلی اون شال سرت. بعد امانه مخصوص هجیجه نره؟ اره مخصوص هجیجه دوست هجیجه طاقت راقی نه اون شال مخصوص روستای هجیجه. اره ماما ما نشینه دستبافتم هست و میگه خیلی کمم شده، هم به عنوان شال کمر هم به عنوان شال سر میبستن. جالبه. این سکه ها چه داستانش؟ و قدیمی اینا اینی برای گردن بند میشه پایین گردن بند ها اونا اینی پوشینه اینی لای سره او لای نکن او اینی لای سره کلاه زنونه کردی اینا رو همون مثل سکه آره اکسسوری هاییه که به کلاه وصل میشده در واقع. بعضیاش می اومده زیر گردنی بهش میگن. اینا مثلا برای گردن بند یا بین سخمه رو به هم وصل میشده. برای خودشون اینا هر کدوم کارکردایی دارن.
بعد خب اینا نقره داره، طلا داره، مثلا همینجوری نیکل و اینا هم داره. طلا ندارم، فقط نقره دارم. قدیم طلایی نبوه؟ نه طلا عمل باتی طلا بوده سموت. از آنم نه هر زمان زو هیچ وقت طلایش نبوه؟ نه والله طلا نبوده. ای او طلا چی؟ دیتر طلا نبوده، هر فقط نقره بوده. اره دولم نوشته آره کنش نه دولما حرامانه نبوده، طلاش بود، این نقره بود. نقره بود. چون نقره طلا گراندر بود رمضان. جالبه. آره والله. نقره ارزشمندتر هم بود. آره. همین سکه‌های قدیمی هم ارزشمنده. من آب طلاشو پس دیدم. آب طلا هم میکنن، طلایی آره آب طلا میکنن. ولی ظاهرا ایشون میگه که اصل شیک و به اصطلاح فاخرش نقره بوده این سکه ها. درست میگه. که میومده رو کلاه. آره. آره. خیلی جالبه. دستو خوش به که حمید عزیت من در پیو. ام رفیق من افرح از بیوی که اخوه. سپاس بکرو. خواهد لگل. خواهافیز به. جالب بود. خیلی. میدونی میگم توی این مغازه میای الان صرفا یه بخشی از تاریخ و سنت و آره. بخشی از مردم شناسی و لباس و دقیقاً اینا رو میتونی مرور کنی. خیلی خوشحالم که فیلمشو گرفتی چون همش هم زیباست. آره دیگه این آدم ها تکرار نمیشن. این کاراکتر این میگم 46 ساله اونجا مغازش بود و همه میشناسنش، یه برندیه برای خودش. آره سر آدرس پرسیدن انشالله همه. آره میگم از زمانی که موج رو 10,000 تومان میفروخت من ازش میخریدم دیگه، اینقدر خریدم دارم دیگه نمیدونم باش چیکار کنم، ولی هی دوست دارم چون شیفته این رنگ و بافت و یونیکنس و ویژگی موج ها. فرش کردی میخرم. فرش کردی هم خیلی جالبه، هر جا رفتی عکس بگیر یا چیز بگیر، چون فرشای کردی هم همه ذهنی بافتن. فرشا آره هیچ فرش دوتا فرش کردی آره شبیه هم نیستن و از بینم دارن میرم متاسفانه. یعنی بافنداش دیگه پروسه تولیدش یه کار جمعیه و یکی از این چرخه وقتی حذف میشه دیگه کل ماجرا از بین میره. از بافت نه، از تهیه نخش، از رنگ رزیش، از بافتش. بعد فرشای کردی اینجوری بوده که هر خانواده‌ای، هر مادر و دختری می اومدن یه دونه برای خودشون درست میکردن که بشه جهاز دختره. خب ما از این ور از این بازاره در واقع میایم بیرون دیگه، درسته؟ آره ما از اینجا رفتیم داخل بازار و از اون ورش اومدیم از تو محلات اطراف بازار و داریم برمیگردیم سمت خلاصه ماشین. سلام، خسته نباشید. آره ما از این ور رفتیم داخل بازار و رفتیم بالا و اومدیم. ما دیگه به انتهای آره با انار مستند کوتاه رسیدیم با یک میوه محلی منطقه که میریم برای موردهای بعدی ببینیم چی داریم. درود بر تو حمید، دستت درد نکنه. قربونت برم عزیزم. عالی بود. Baba,